به نام خدا. سلام به همه دوستان همراهان گرامی. تو این جلسه میخوایم نحوه ایجاد همچین دنباله هایی رو با همدیگه یاد بگیریم و میخوام به صورت یه استراتژی بهتون بگم. شاید این استراتژی توی پروژه های مختلف بخواد یه کمی تغییرات داخلش ایجاد کنید، اما بیس کار همینه. خب بدون فوت وقت بریم برای ساختش. من اینها رو پاک کنم و برسیم به لایه اصلیم. خب لایه اصلی من اینه، بدون هیچ انیمیتی من میام بهش تریم پس رو اضافه میکنم و حالا برعکس جلسات قبل میخوام تو این جلسه ناپدید شدنش رو انیمیت کنیم. خب اند رو میارم، اوکیه، اینجا کی فریم میزنم، حالا حدود اینجاها میام ناپدیدش میکنم، کی فریم هاش رو ایز میکنم و حالا برای ناپدید شدن برعکس پدیدار شدن گرافمون فرق میکنه، یعنی ما باید قله رو بدیم به سمت راست. چرا؟ چون که ابتدا میخوایم که یواش حرکت کنه و بعد در انتها سرعتی ناپدید بشه. یعنی کلا برای حالا بیرون رفتن آبجکت، ناپدید شدن آبجکت نمودارمون اینه، برای پدیدار شدن آبجکت نمودارمون کاملا برعکس، یعنی قله میاد به سمت چپ. و حالا همین یواش حرکت کردن ابتدای انیمیت خودش یه انتیسیپیشن میشه که جزء قوانین انیمیشن هم هست و به زیبایی کار هم کمک میکنه. خب این از انیمیت لایه اصلی ما. خب بریم برای ساخت دنباله هاش. من میام اینجا کنترل دی میگیرم از این و حالا رنگش رو به یه رنگ متفاوت تری تغییر میدم، میارمش پایین، ضخامتش رو کم میکنم. الان ضخامتش 10 هست، مثلا من گذاشته بودم روی 5 خوب بود. یه چند فریم اینجا آفست میدم که دیده بشه. اوکی، حالا حتی یه فریم بیشتر آفست میدم. اوکی. خب ما الان این لایه اصلی رو من چشمش رو بردارم، این خط باریک رو داریم. این خط باریک رو ما باید به چند قسمت تقسیم کنیم، یعنی اصل خطمون اینه و میام روی این کار میکنیم، مثلا 3-4 قسمتش میکنیم و برای هر قسمت انیمیت خاص و گراف خاص خودش رو میدیم. خب من میام اینجا و حالا استراتژیمون چیه؟ اینه که ببینید من الان میخوام که این فقط این تیکه بالایی رو داشته باشم، یعنی بقیه خط رو نداشته باشم. میام روی استارتی که کی فریم نزدم، حالا شاید یه جای دیگه شما استارت رو کی فریم زدید، اند رو کی فریم نزدید دیگه، حالا هر کدومش رو که کی فریم نزدید دیگه، اینو بیا تغییر بدید و بیارید به اون جایی که میخواید. مثلا من میخوام تا اینجا این دنباله اولم رو داشته باشم، مثلا تا اینجا داشته باشم. خب حالا عددش مثلا شده 79. خب این عدد رو کپی کنید، کنترل سی کنید روی اند لایتون، روی اند کی فریم آخر بیاد این رو بکنید، مثلا کنترل وی کنید 79. الان چه اتفاقی میفته؟ اندتون چی شده؟ از 100 تا 79 همون مقداری که میخواستید دنبالتون تشکیل بشه انیمیت میشه. اوکی. خب حالا برای بهتر شدن این انیمیت میاد از آفست هم استفاده میکنید. ما توی جلسه اول تریم پس نکاتی که گفتیم اینا رو همه رو گفتیم، نکات ریز ریزی بود که اونجا گفته شد. چند جلسه قبل رو حتما برید نگاه کنید. من آفست رو میام اینجا کی فریم میزنم و حالا آفست رو مثلا باید در جهت انیمیتمون اون رو انیمیت کنیم. مثلا من منفی بدم آفست هم میاد اینوری، انیمیت منم اینوریه. اوکی، پس همین منفی باید بهش بدم، مثلا تا اینجا خوبه، حتی بیشتر اینجا. بعد میام کی فرمش رو میام آخر، حالا ایزینگ این رو کپی میکنم روی آفست هم که دیگه در هماهنگی کامل به هم دیگه به سر ببرم. این شد از اولین دنباله ما. حالا چند فریم هم آفست بدید بین این انده و آفستتون بهتره، یک کمی حالت بهتری پیدا. من 2 فریم به نظرم کافی بود. خب این شد از این. لایه اصلیتون رو ظاهر میکنید و حالا ببینید چه شکلی میشه. ببینید الان سرعتش به همدیگه نمیخونه. چرا؟ چون که این ابتدا حالا گرافش این شکلی بود دیگه، ابتدا یواش حرکت میکنه و بعد سرعتی حرکت میکنه.
این هم گرافش این شکلی شده، ولی خب درست نیست دیگه. الان میبینید که خیلی خوب عمل نمیکنه. من میام دوباره اینا رو F9 میکنم و گرافش رو چیکار میکنم؟ میارم وسط. حالا بعد توضیح میدم که چرا میارم وسط. ببینید یه کمی بهتر میشه. حالا برای اینکه بخوام دقیق تر کار کنم با موشن تولز پرو میام اینجا کار میکنم. مثلا اینجا رو اگه میدادیم 50، حالا من عددش رو قبلا در آوردم، مثلا 50 بازم خیلی خوب نیست، ولی 65 که گذاشته بودم اوکی. میبینید الان خوب شد. این شد از دنباله اولمون. الان من میخوام برم دنباله دوم رو بسازم. چی کار میکنم؟ برای اینکه حالا دیگه کارم زیاد نشه، میام این گروپ رو که همین لایه ایلستراتور هم بوده که به شیپ تبدیل کردم، با این تریم پسه کنترل جی میزنم و گروپش میکنم. حالا از همین گروپه داپلیکیت میگیرم به همین سادگی و راحتی. گروپ دو رو باز میکنم، میرم وارد تریم پسش میشم. خب من لایه اصلی رو دوباره مخفی میکنم تا ببینم چی به چیه. خب دوباره همون استراتژی رو میام چیکار میکنم؟ پیاده میکنم. میام استارت و اینجا حرکت میدم. حالا مثلا تا کجا میخوام مثلا این دنباله دومم باشه؟ مثلا من اینجا میخوام دیگه دنباله دومم مثلا ناپدید بشه دیگه. خب همینو میام عددش رو کنترل سی کپی میکنم روی، حالا من دنباله اول رو ناپدید میکنم. ببینید چه اتفاق میفته. من الان استارت رو تغییر دادم تا 36 اومد تا اینجا. اوکی. خب کپی میکنم روی اند، کی فریم آخر اند شد کنترل وی. این شد همون محله قبلی که تکرار کردیم. خب ولی اینجا من دیگه اولش رو نمیخوام. اولش رو ما توی دنباله اولی انیمیت کردیم، مثلا من از این وسط ها میخوامش. اینجا باید یه محله بریم جلوتر، بیایم اند رو، کی فریم اول اند رو تغییر بدیم، از 100 کمترش کنیم، مثلا اینجا. اوکی. من میخوام از اینجا دنباله دومم شروع بشه و تا اینجاها دیگه آخرش باشه دیگه. اوکی. این از خب حالا دنباله اول رو هم ظاهر میکنم، یه چند فریمی بین اینا آفست میدم. این شکلی میشه. خب حالا دوباره لایه اصلی رو ظاهرش میکنم، این رو هم یو میزنم که کیف ماش همش اینجا نمایش داده بشه. سرعتش خوبه، ولی باز من دنباله دوم رو میخوام بهترش کنم. حالا چیکارش میکنم؟ اولا اینکه یه کمی میخوام این طولانی تر باشه، میام این کیف ماشو نزدیکتر میکنم که این لاین رو من بیشتر ببینم. خب این از این. حالا برم سراغ گراف ادیتورش. اینجا میخوام یه نکته بهتون بگم. ببینید این رو من دوباره F9ش میکنم. ببینید حالا چیزی که من برای خودم ایجاد شده اینه که لایه اصلی گرافش به سمت راست بود کامل. درسته؟ ما دنباله اول رو که ساختیم قله رو دادیم وسط، انگار مثلا قله داره از سمت راست به سمت چپ کشیده میشه. اوکی. و الان برای این دنباله گفتم دنباله اول قلهش اومد رو به سمت وسط، برای دنباله بعدی قله رو یه کمی میدیم سمت چپ تر. الان من کلن این قلهش رو میدم سمت چپ. میبینید حالت بهتری پیدا میکنه، انگار که قله داره جابجا میشه. یعنی هر گرافی که به این دادید، به لایه اصلیتون دادید، قله‌شو هی برای هر دنباله جابجا کنه. قله اولیه اومد وسط، قله دومیه اومد مثلا اینجاها. حالا این چیزی بوده که استراتژی بوده که من درکش کردم. حالا دیگه شاید تو پروژه مختلف متفاوت باشه. اینم از دنباله دوم. برای دنباله سوم هم دقیقا همینه، یعنی استراتژیمون همینه. میام از گروپ دو کنترل دی میگیرم و وارد تریم پسش میشم. من دوتا دنباله قبلی رو چشمشو برمیدارم که حالا شما قاطی نکنید که چه اتفاق میفته. لایه اصلی رو هم چشمش رو برمیدارم. الان این لایه رو داریم. خب دوباره میام روی استارت
این رو حرکتش میدم تا کجا میخوام. خب ببینید ما چون آفست رو انیمیت دادیم، مثلا اینجا چقدر منفی 15 درجه یا 22 درجه آفست رو ما تغییر دادیم. اینو اگه استارت رو بکنید 0، چون آفست داریم از اون ورش میزنه بیرون، پس باید یه عددی بیارید کمتر کنید که اون ورش پیدا نشه دیگه. اگه آفست رو انیمیت نکرده بودین هیچ مشکلی نداشت، یعنی تا 0 این رو میبردیمش. ولی الان مثلا 7 گذاشتم اوکی. دوباره همین کنترل سی میکنم، میام روی کی فریم آخر و همین رو کنترل وی میکنم اوکی. حالا ابتداشو میخوام کمتر کنم، میام روی اند کی فریم اولش این رو حرکت میدم. مثلا من میخوام از اینجاها داشته باشمش. این هم شده از این. حالا چند فریم آفست میدم، حالا چند فریم کم و لایه اصلی رو ظاهر میکنم، دوباره ببینم چه شکلی میشه. خب آره اون قبلی ها رو من چشمشو برداشتم، گفتم چرا پیدا نیستن گروپ های قبلی و من چشمش رو میگذارم. الان این آخریه یو رو میزنم، یک کمی شاید اینو باید بریم این ورتر، بیاد این ورتر نزدیکتر بشه که این دنباله بیشتر دیده بشه. و حالا باز گرافش رو مثلا اینجا میتونیم قله رو بدیم این ورتر. ببینید به همین صورت کلا. حالا من اینجا 3 بخشش کردم، شما میتونید به هر بخشی که خواستید تقسیمش کنید. حالا من استراتژی کلی رو، بیس کار رو گفتم، حالا شاید توی پروژه‌های مختلف یه سری تغییرات بخواید داخلش ایجاد کنید. خب امیدوارم که این آموزش و نکاتی که گفته شد براتون مفید باشه. حتما چند جلسه تیم پس رو با هم دیگه ببینید که یک راهنمای کلی در رابطه با این جور انیمیت ها داشته باشید. فکر کنم یه جلسه دیگه در مورد تیم پس بریم و یه نکته خیلی مهم در موردش بگیم دیگه کفایت کنه و بریم سراغ شیپ مودیفایر های بعدی. ما الان توی پلیلیست شیپ افتر افکت هستیم و داریم شیپ مودیفایر تیم پس رو و کاربردهای مختلفش رو بررسی میکنیم. خب تا جلسه آینده، یا علی و خدا نگهدار.